جنجال جدیدی که ژیلا صادقی درباره خیانت همسرش فاش کرد. سلام و درود خدمت شما همراهان عزیزم. ژیلا صادقی متولد 22 شهریور سال 1352 و اهل تهران است. وی دانش آموخته رشته گرافیک از دانشگاه آزاد اسلامی است. او سه خواهر و یک برادر دارد. خواهر بزرگترش سالهاست در کشور آمریکا زندگی می‌کنه و برادرش مقیم کشور آلمانه و یکی از خواهرها در دبی و دیگری در خارج از کشور تحصیل می‌کند. او می‌گوید تلفن من را خیلی‌ها دارند و خیلی‌ها برای زندگیشان به من زنگ می‌زنند و مشاوره می‌گیرند و من هم برای پاسخ به آنها مطالعه می‌کنم و بعد مشاوره می‌دهم. این مجری توانمند چند ماهی در مالزی دوره شنا را گذرونده. او میگوید این ورزش رو چند سالی است دنبال میکنم و در کنار اون عاشق سفر هم هستم. ژیلا صادقی در سن 43 سالگی در 2 خرداد سال 1395 با محسن رجبی ازدواج کرده. محسن رجبی همسایه ژیلا صادقی در منطقه لواسان بود که بعد از 7 سال جناب رجبی به وی پیشنهاد ازدواج داد. محسن رجبی کاربند ساده‌ای بود که اکنون رستوران داره. ژیلا صادقی میگوید صدایش ارسی است. وی درباره ویژگی‌های یک گوینده میگوید در حرفه گویندگی ابتدا باید عشق و علاقه خودت رو نشون بدی. یعنی باید عاشق کاری باشی که انجام می‌دهی. باید با مخاطب ارتباط تنگاتنگ برقرار کنی. خانم صادقی قبل از آغاز گویندگی در واحد دوبلاژ در آموزش و پرورش تدریس می‌کرد و در سال 1370 در تست تلویزیون قبول شد. اما پس از وقفه‌ای از سال 78 به عنوان مجری مقابل دوربین رفت و در طول این سال‌ها بازی در چند مجموعه تلویزیونی و فیلم را هم تجربه کرده. او مجری خوشبیانی است. ژیلا میگوید بازیگری خیلی سخت است و برای همین ترجیح میدهم پا توی کفش بزرگترها نکنم و کمی عقب‌تر بیایم و سعی کنم در اجرا کارم رو قوی‌تر کنم. ژیلا صادقی ورزش سوارکاری رو دوست داره. علاوه بر دوره‌های تیر و کمان، کلاس‌های غواصی رو هم گذرونده و همچنین دوره فوق ممتاز خطاطی رو هم سپری کرده. حالا بپردازیم به موضوع خیانت همسرش. ژیلا پیشتر از ماجرای طلاقش به دلیل خیانت پرده برداری کرده بود. حالا با یک استوری دوباره افشاگری کرده است. او پست های زیادی در رابطه با خیانت در صفحه خود منتشر می کنه. این بار به قرار پنهانی یک زن در هتل محل عروسیشان اشاره کرد. او همسرش رو با القابی نظیر تنوع طلب و زیاد خواه خطاب میکنه. ژیلا صادقی در جایی از استوری خود نوشت شک نکنید درس بزرگی خواهم داد به تو که فکر میکردی همسرم باید میدانست. طرفش آدم گرونیه به تو که پنهانی قرار گذاشتی درست در هتلی که مراسم عروسی من بود. تا پول فیلم کوتاه تو از همسر من که هیچ ارتباطی با هنر نداشت رو بگیری. ژیلا صادقی گفته بود حتی حیوان به جفت مادهش متحده. او همسر خود و زن هنرمند رو بیمار خوانده و گفته هر دو نیاز به روانکاو دارند. و همچنین استوری دیگه ایشون بیانگر این مطلبه که مردی به زنی خیانت نکرده، یک زن به زن خیانت کرده. خانم ها و آقایون محترم، کفدار همیشه در کمین نشسته. اسناد و مدارکی موجود از بعضی انسان‌های عاشق پیشه در ظاهر که کارشون فقط شکار زندگی‌های دیگرونه. شاید باور نکنید. اما از من بپذیرید وقتی شما مشغول زندگی خودتون هستید و روحتون خبر نداره، یه عده برات نقشه می‌کشن و خبر ندارن خدا خودش وارد گود میشه. شما رو توهم گرفته با گرفتن یک عکس
و دریافت وجه نقد جزئی به زندگی و ازدواج و مقام دوم بودن فکر می کردیم. این چیزی شبیه فیلم طنز بود. موافقی صداهاتو با هم مرور کنیم؟ مخصوصا اون قسمتی که میگی بذار بفهمه طرفش آدم گرونیه، تو واقعا گرون بودی و ما نمیدونستیم؟ و طبق ویس چرا باید خاک بر سر من باشه که کار میکنم ولی تو دلت میخواد یکی خرجتو بده که بخوری و بخوابی و بری سفر؟ ادبت میکنم که وارد زندگی کسی نشی. همسر من روحشم خبر نداشته که تو چه نقشه‌ای کشیدی. این رو هم بدون، نه تو نه امثال تو نمیتونن زندگی خانواده هایی رو که ریشه دارن تخریب کنن و اینکه همه سر زندگیشونن و اجازه نمیدن گرسنه ها نقشه بکشن. خانم ژیلا صادقی در جای دیگه از استوری خود نوشت: اونی که دستشو دراز میکنه تو بشقاب غذای شما نگران نباش، چون زود بالا میاره. این قانون طبیعته، حتی حیوانا هم اینو میفهمن. به حریم هم نزدیک نمیشن. و البته خانم ژیلا صادقی یک کتاب هم نوشتن در رابطه با اینکه بازن بزن خیانت نکن، که در مرحله گرفتن مجوز از وزارت ارشاد اسلامی هست. شما هم نظراتتون رو برام بنویسید و بگید برای شما هم چنین اتفاقی افتاده. سپاس از همراهیتون. خوشحال میشم کانالم رو سابسکرایب کنید و از من حمایت کنید. خیلی دوستتون دارم. تا حواشی بعدی در رابطه با سلبریتی ها، خدا نگهدار.